سلام دوستان، به کانال ذهن خلاق و شاد خوش آمدید. در این ویدیو می‌خواهیم در مورد 11 ویتامین و مواد معدنی و عنصرهای مفید برای دیابت نوع 2 مطالبی رو براتون تهیه کردیم که امیدواریم مورد استفاده شما قرار بگیره. لطفاً تا آخر ویدیو با ما باشید. کلمه دیابت به بیماری اشاره داره که بدن رو با مشکل همراه میکنه که منجر به میل بیشتر به مصرف کربوهیدرات ها مثل نشاسته، نان، پاستا و همینطور خستگی بعد از غذا خوردن رو در بدن ایجاد میکنه. همینطور تغییراتی رو در بدن به وجود میاره مثل اضطراب، استرس، غم و اندوه و گاهی اوقات کاری چشم رو به همراه داره. این مشکلات بیماری دیابت ناشی از اختلال در هورمونی ارتباطی به نام انسولینه که سطح قند خون رو کنترل میکنه. تخمین زده میشه که بیش از 50% بزرگسالان از نوعی مقاومت به انسولین رنج میبرند که میتونه منجر به مشکلاتی مانند چاقی، بیماری قلبی و دیابت بشه. تغییر رژیم غذایی میتونه راه موثری برای معکوس کردن مقاومت به انسولین باشه و با دیابت یا پیش دیابت مبارزه کرد. اولین عنصر مغذی پتاسیمه. وقتی این ماده معدنی رو مصرف میکنید به سلولهای شما کمک میکنه تا قند بیشتری رو جذب کنه و قند رو از خون خارج میکنه. این کار رو با حساس تر کردن انسولین انجام میده، هورمونی که مسئول کنترل قند خون است. متاسفانه از هر 10 نفر 9 نفر در رژیم غذایی خودش پتاسیم کافی مصرف نمی‌کنند. به ویژه بیماران دیابتی که برای جبران هر گونه آسیب ناشی از دیابت به حداقل 4700 میلی گرم در روز پتاسیم نیاز دارند. برای جبران این کمبود میتوان سیترات پتاسیم رو به صورت پودر مصرف کرد و به همراه 1 لیوان آب نوشید. راه دیگه اینکه میتوان با خوردن آووکادو، چغندر و سبزیجات برگ سبز نیز مقدار زیادی پتاسیم دریافت کرد. دومین مواد ویتامین B1 میباشه. یک ماده مغذی محلول در آب که به سلول ها کمک میکنه تا از کربوهیدرات ها و قند ها انرژی بسازه. علائم آسیب عصبی و نوروپاتی از جمله گزگز، سوزش، بی‌حسی یا درد در پاها و بازوها از علائم این بیماریه. در واقع میتوان ویتامین B1 را در دوزهای حداکثر 600 میلی گرم در روز تا 6 ماه مصرف کرد. ویتامین B1 به کارخانه‌های کوچک انرژی در سلول‌هایی به نام میتوکندری کمک میکنن تا انرژی بیشتری تولید کنند تا سلول‌های عصبی بتونن خودشون رو درمان و ترمیم بکنن. منابع غذایی طبیعی شامل مخمر تغذیه‌ای، گوشت، ماهی سالمون، بذر کتان و تخم آفتابگردان می باشد. سومین مواد کرومیون می باشد. کروم یا کرومیون یک ماده معدنی کمیابه که به مقدار بسیار کمی بین 25 تا 35 میکروگرم در روز به آن نیاز داریم. کروم در بروکلی، مخمر تغذیه‌ای، بوقلمو، لوبیا و کاهو وجود داره. مطالعات به ما نشون میده که دریافت کروم بیشتر در رژیم غذایی میتونه انسولین رو برای حذف قند اضافی در خون حساس‌تر بکنه. به طور طبیعی این به محافظت از لایه‌های اندوتلیار شریان‌ها کمک میکنه و آسیب اکسیداتیو به قلب و مغز رو کاهش میده. چهارمین مواد امگا 3 می باشه. ماهی‌های چرب و روغن ماهی حاوی مقادیر بالایی از اسیدهای چرب امگا 3 هستند. این چربی‌ها به دلیل خواص ضد التهابی امگا 3 برای بدن بسیار حیاتی هستند و در ماهی‌های خاصی مانند سالمون، ساردین، قزلالا و ماهی تون یافت میشن. امگا 3 با کاهش التهاب، تسکین درد دیابت، درد عضلانی و آسیب‌های عصبی کمک میکنه. دو تا از بهترین منابع مکمل امگا 3 عبارتند از روغن کریل قطب شمال و روغن کبد ماهی بک که مصرف 2000 تا 5000 میلی گرم در روز توصیه شده. علاوه بر این امگا 3 فواید قدرتمندی برای مغز، چشم، پوست، قلب و کنترل قند خون داره. پنجمین ویتامین D می باشه. آیا می دانستید که سطح بالای نگرانی ذهنی میتونه استرس قند خون رو افزایش بده و باعث بشه که بدن ما سطح بالایی از کورتیزول رو ترشح کنه؟ هورمونی که مایچه ها رو به قند تبدیل میکنه تا انرژی بیشتری به بدن برسونه. برخی تحقیقات نشان میده که مدت استرس طولانی مدت میتونه خطر ابتلا به دیابت و حتی خطر بیماری رو افزایش بده. اما ویتامین D با تنظیم تولید کورتیزول به کاهش استرس کمک میکنه. همچنین ثابت شده که خلق و خوی ما رو بهبود میبخشه، التهاب رو کاهش میده و سیستم ایمنی بدن رو در برابر عفونت‌ها تقویت میکنه.
بدن ویتامین D رو زمانی که در معرض آفتاب قرار میگیریم تولید میکنه، اما بهتره مکمل‌های حاوی 1000 واحد ویتامین D3 رو در روز مصرف کنید. ششمین مواد کوانزیوم Q10 میباشه که یک مولکول محلول در چربیه که دارای مزایای سلامتی قابل توجهی برای بیماران قلبی و عروقی است. در واقع این آنتی اکسیدان قوی به وفور در قلب، کبد، کلیه‌ها، ریه‌ها، طحال، پانکراس و غدد فوق کلیوی یافت میشه. همه سلول‌های بدن برای نیازهای انرژی خود به کوانزیم Q10 نیاز دارند. سطح قند خون که گلوکوز نامیده میشه بیشتر از توانایی میتوکندری است که باعث اکسیداسیون و آسیب در سراسر بدن میشه. با افزایش سن بدن کوانزیم کمتری تولید میکنه. بنابراین میتوان با مصرف بیشتر گوشت، ماهی‌های چرب، گل کلم بروکلی این مواد رو تامین کرد. هفتمین ویتامین B می باشه. کل مجموعه ویتامین B به ویژه ویتامین B6 و B12 که به ساخت پوشش محافظی اعصاب کمک میکنه میتونه مکمل‌های قوی برای سلامتی بدن باشه. در واقع بهترین منبع طبیعی ویتامین‌های B تکه‌های مخمر غذایی هستند که به کاهش درد عصبی، افزایش سطح انرژی و حفظ عملکرد طبیعی عصبی در مغز کمک میکنند. هشتم ماده مغذی فیبر محلوله که به تغذیه باکتری‌های مفید در روده و دستگاه گوارش کمک شایانی میکنه. این باکتری‌ها یک موادی به نام بوتیرات آزاد میکنن که مقاومت به انسولین رو کاهش میده. یک مطالعه علمی نشان داد که رژیم‌های غذایی غنی از فیبر محلول به افزایش حساسیت به انسولین، کاهش قند خون و بهبود کلسترول برای افراد مبتلا به دیابت نوع 2 کمک میکنه. همچنین برای مبارزه با چاقی و افزایش وزن بسیار مفیده. برخی از منابع عالی عبارتند از دانه چیا، آووکادو، دانه ریحان، تمشک، مارچوبه و کنگر فرنگی میباشه. همینطور مکمل‌های این فیبر رو میتونید در قرص‌های 1000 میلی گرمی مصرف کنید. فقط مطمئن شوید کامل مقدار زیادی آب بنوشید. نهمین مواد اسید استیکه. اسید استیک رو نباید دست کم بگیرید. دیابت میتونه مانع از جذب مقدار مناسب مواد مغذی در غذاهایی بشه که میخوریم. اما خبر خوب اینه که اسید استیک موجود در سرکه سیب به تقویت معده کمک میکنه تا بتونه این ویتامین ها و مواد معدنی رو جذب کنه. یک قاشق غذاخوری سرکه سیب رو با یک لیوان آب مخلوط کنید و قبل از هر وعده غذایی بنوشید. این کار همچنین به کنترل قند خون، حمایت از متابولیسم و کاهش وزن سالم کمک شایانی میکنه. دهمین ماده مغذی رویه که برای بیماران دیابتی مبتلا به تاری چشم بسیار مفیده. قند خون بالا باعث آسیب به شبکیه و بافت عصبی در چشم میشه. با این حال نیاز روزانه به روی حداقل 8 میلی گرم برای زنان و 11 میلی گرم برای مردانه که این میتونه به پیشگیری از رتینوپاتی کمک کنه. بیماران دیابتی همیشه در معرض خطر مرگ بافتی به نام نکروز دیابتی هستند که معمولا در پاها اتفاق میفته. با این حال نشان داده شده که روی با افزایش تولید گلوتاتیون، آنتی اکسیدان اصلی ساخته شده توسط منیزیم، از این امر جلوگیری میکنه. و آخرین مواد منیزیمه. منیزیم یک ماده معدنیه که با صدها واکنش شیمیایی از ساخت دی ان ای گرفته تا انقباض عضلات درگیره. تخمین زده میشه که بیش از 50% از آمریکایی‌ها منیزیم کافی برای تامین نیاز روزانه خود مصرف نمی‌کنند. کمبود منیزیم میتونه مقاومت به انسولین رو در بیماران دیابتی بدتر کنه. استفاده بیشتر از این در رژیم غذایی میتونه به مبارزه با مسیرهای جدید درد و کنترل قند خون کمک بکنه. برخی از بهترین منابع غذایی عبارتند از شکلات تلخ، آووکادو، تخم کدو تنبل و تخم آفتابگردان می باشه. شما همچنین میتونید اون رو به عنوان یک مکمل هم مصرف بکنید. برخی از بهترین فرم‌های آن سیترات منیزیم و منیزیم گلیسینات می باشد. دوستان از شما تشکر میکنیم که تا پایان این ویدیو با ما بودید. لطفاً این ویدیو رو لایک کنید، اونو با دیگران به اشتراک بگذارید و همینطور از دیگر ویدیوهای کانال ما هم دیدن بکنید و خوشحال میشیم که کامنت ها و نظریات خودتون رو در پایین این ویدیو برامون بنویسید. همینطور فراموش نکنید گزینه زنگوله رو فعال کنید و اولین کسی باشید که ویدیوهای ما رو دریافت و تماشا میکنید. امیدواریم که همیشه شاد و سلامت باشید.